دوستان عزیز، درود بسیار به شما عزیزان همراهان در این کانال یوتیوب هر کجا که هستید. راستش نمیخواستم در کانال یوتیوب به این موضوع وحید شمسایی بپردازم، به خصوص اینکه در تفسیر خبرم اشاراتی داشتیم، ولی نشد. هر کاری کردم با خودم نتونستم کنار بیام که آقا رهاش کن، یه جایی راجبش صحبت کردی، دیدم نه، قضیه باید باز هم دربارهش صحبت کرد، درباره عمق این مشکلی که ایران باش روبرو هست، مبتلا شده بهش در اثر انقلاب اسلامی، آنچه که بر سر ایران اومده در همه زمینه ها، در زمینه آموزش و پرورش بگیرید، اقتصاد بگیرید، ورزش بگیرید، هرچه. وقتی خمینی گفت تا صندوق خونه شما ما دستورالعمل برای شما داریم، من به یکی از همین اساتید انقلابی که در دانشگاه تدریس میگن گفتم آقا این بابا داره این حرف میزنه، متوجه هستید داره چی میگه؟ و دارن برای این کار و حاکم بشن چنین خواهند کرد. گفت آقا مزخرف نگید با همین ادبیات. من گفتم مزخرف یا خود شما به طور استادانه دارید میفرمایید؟ و واقعا چنین کردن. دیدیم تا صندوق خونه مردم کار داشتن، تا اتاق خواب مردم کار داشتن. حتی اون مغروق عالم اسلام در زمان جنگ جمهوری اسلامی و عراق که آمدن و اینها تحمیل کردن به دو ملت ایران و عراق، آمد و گفتش که به خانوها شبها با لباس درست بخوابن اسلامی، اینها که چون موشک میزنه عراق و اگر صورت حجابی نباشه خب ناجور است، چون به یه خونه موشک زده بود. ببینید اینها بود، اینها هست. الان دختران این مغرور عالم اسلام رفسنجانی افتادن وسط، دارن ادای برنارد دولین و اینا رو در میارن. به هر حال برگردم به وحید شمسایی، ابتذالی به نام وحید شمسایی. و این تنها نیست، موجی از چون ابتذال با ظاهر مذهبی در ایران سالهاست به راه افتاده. محمد علی رجایی نخست وزیر رئیس جمهور همه کاره جمهوری اسلامی که آمد یه حرفی زد، گفتش که ما اومدیم فرهنگ سرچشمه رو حاکم کنیم در این حرف زیاد بهش توجه نشد، کسی توجه نکرد که فرهنگ سرچشمه چه هست، منظورش چیه. همون فرهنگ بازار، فرهنگ حاجی بازاری های اکثرا پیش از انقلاب، فرهنگ محدوده سرچشمه. من به مردم کنونیش کار ندارم، همه جای ایران هست، منتها این فرهنگ در زمینه‌های مختلف بر ایران حاکم بود. آخوندها سر و تهشون به سرچشمه وصل میشد، تغذیه میکردن از بازاری هایی که در سرچشمه همه کاره بودن، چه ساکن بودن چه بازار در دستشون. خواستار این بودن که اخلاقیات هر جور که هست، اخلاقیات مورد نظر اونها حاکم بشه در ایران. در سال 42 این سرچشمه بود که موتور محرک بود. تبلیغات عظیمی هم داشتن در چارچوب سینما، حتی کسانی مانند همین آقای مسعود کیمیایی با قیصر و فیلم های دیگرش مبلغ همچین به گفته رجایی فرهنگ بود. کسانی مانند او، کسانی مانند نور علا نور و مدیر کل سکولاریسم کنونی در آنچه که اپوزیسیون خونده میشه و بقیه و بقیه و بقیه، آمدن و حاکم شدن. آمدن و حاکم شدن. گفتم بر تمام ایران حکومت میکردن در سایه حکومت رسمی کشور، از طریق منبر، از طریق اخلاقیات. حتی گفتم بارها، گفتم خوانندگان زن نمیتونستن
به عنوان یک زن آواز بخونه و این ادامه پیدا کرد تا تولیداتی مثل وحید شمسایی رو بیرون داده. این مداحان که دیگه پیش از شمسایی به ابتذال کشونده بودن آنچه که مدح و ثنا هست و دیگران همینطور. و الان در عرصه ورزش که میبینیم اون دبیر کشتیگیر و فدراسیون کشتی که دیدیم، بگذاریم در جامعه کشتی ایران همچنان هستند کسانی مانند خادم که جایگاهشون کنار مردم بوده و هست. اینها که به ابتذال کشوندن. اون دختر ورزشکاری که مدال یکی از این بازی‌های رزمی رو به دست آورده در تایلند کجاست، مدالم کاش طلا بود که تقدیم می‌کردم به رهبرم. به ابتذال کشوندن. تملق رو هم اینا به ابتذال کشوندن. این وحید شمسایی با حرکت‌های چندشاورش، با ابوالفضل کردن‌های بی‌معنا و بی‌مسما و بیجاش به بازی‌هایی میره که عنوان بازی‌ها همبستگی‌های اسلامی است ظاهرا در ریاض. نمیدونم در برابر تیم مراکش یا تیم عربستان یا هر جایی که از برابر در عربستان در یه همچین بازیایی که این حضرات از روز اول صحبت وحدت اسلامی رو کردن که اون محمد رینگو محمد منتظری چه میلیاردهایی خرج این کار کرد و جنگ ایران عراق راه افتاد و بعد این وحدت اسلامی سر از کجاها در آورد؟ عملیات تروریستی خمینی و خامنه‌ای در کشورهایی که اکثریتشون مسلمان هستن. حالا اسم این بازی هم این همبستگی‌های اسلامی. کار رو به اینجا رسوندن که به بقیه بیلاخ نشون میدن و اینقدر بیشعور که توجه ندارن که آقا این کاری که شما میکنید حتی اون هدف مبتذلی رو هم که میخواید به اصطلاح بهش برسید و به دست بیارید به اونم حتی نمیرسید. بیشعوری هم حدی داره. یعنی چی؟ من مثال زدم اینو جای دیگه که شما فکر کنید به هر حال بسیاری از ما نادر رو قهرمان میدونیم به خاطر فتوحاتی که داشته مثلا در هند، حالا چه کارهایی کرده بماند. شما فکر کنید مثلا تیم هند بیاد در ایران یا نمیدونم اونا برای اینکه ایرانی‌ها رو سرکوب کنن مثلا عکس نادر رو ببرن بالا یا دلخور کنن یا بچزونن و مردم ایران خوششون میاد. یا بالعکس ایرانی‌ها برن در اونجا اونا مثلا نادر رو بردارن نقاشیشو همین تصویری که هست زنده باد نادر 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 شاه افشار. ایرانی‌ها بعدشون نمیاد. عین همین داستانه. شما رفتین در عربستان و علی ابن ابی طالب امیر عرب بهش میگن. در خود اونجاها بعضیا این لقب رو دادن. به هر حال چهارمین خلیفه مورد احترام اهل سنت هم هست و به هر حال اهل عربستانه. شما این حرکت زشتو که مثلا خیلی چه میگن به اصطلاح در روز قدیر حالا داستان سرایی کردن که همچی چیزی قدیر قوم تبدیل کردیم به خدیر قوم. یعنی چی؟ مثلا اونا مثلا حالا بیان بازیگران فوتبال یا فوتسال بیان مثلا چه کنن؟ مثلا بیان وارد بحث بشن که اونا مثلا یه بیلاخ چیز کنن، مثلا بیلاخ عمر یا مثلا عثمان رو یا ابوبکر رو. آخه بعدشون نمیاد. اگه از همدیگه پرسیدن منظور اینا چیه میخوان بگن علی مثلا ولی امر مسلمین و امیرالمؤمنین و از این حرفا. خب میگم ما که مشکل نداریم که به هر حال علی هم از ما بود. این ایرانی‌ها چی میگن؟ اینا هم افتخار میکنن. و بعد این ابوالفضل اینها کردن ها، و 9 خونی و سینه زنی و
و بعد اسم بازی ها همبستگی اسلامی است، یعنی کشورهای اسلامی است. این همبستگی کوفتی هرگز هم به وجود نمیاد. اینو من بگم خدمتتون. یه سری این وسط ها هر جایی که هستن به این بهانه‌های بخورهای لابد جای مختلف هست. در ایران که بخورهای همبستگی های اسلامی و وحدت اسلامی که بیا و ببین. آقای سعید لیلاز اقتصاددان ولایت مدار به هر حال، ایشون تازگی ها گفته 100 میلیارد دلار گم شده. بنی صدر هم همون اول گفته تو جنگ 120 میلیارد دلار گم شد. به گم میشه این پول. ما یه 10 دلاری گم کرده بودیم، یه هفته خونه رو زیر و رو کردیم تا پیداش کردیم. حضرات 100 میلیارد دلار گم شده. گم شده که گم نشده، معلومه کجاست. درست؟ یه همچین وضعیتی است. اینها دارن با این فرهنگ مبتذل سرچشمه که تمام کارهای خلافی که خود اینها دیگران رو مجازات میکنن در اون سرچشمه رواج داشته و داره. از لواط بگیرید تا اونچه که خود اینها زنا و از این حرفا اسم میذارن، تا این لاتبازی های بی سر و تهی که آقای مسعود کیمیایی امثال اون رواج دادن در سینمای ایران و وسیع ترش کردن و کلاس بهش دادن به قول خودشون. و الان تولید یه همچین فرهنگ مبتذلی، من میگم به اون دست انسانهای ارجمند و همه اینها کار نداره. ما آخرین تولیداتشون کسانی مانند همین مخمل باف حکومت، صادراتی های حکومت و دیگران مجید مجیدی رو تا بخواید بریم میتونیم بشماریم. و اینا حاکم شدن بر ایران. ورزش ایران به چنین روزی افتاده. با این پرچم من درآوردی در این میدون ها رفتن و چنین بیلاخایی هم هوا کردن در کنار پرچم کذایی، بیرق کذایی. توقع دارید چه تصویری از ایران ارائه داده بشه؟ اونها که وظیفه ندارن با بازیکنان مثلا مراکشی بشینن تحلیل کنن ببینن چه خبر، یا بازیکنان عربستان یا بقیه همین کشورهای دیگه که تو این بازی های شلخته شرکت کردن. ولی این ابتذال، با چنین ابتذالی همچنان ادامه دادن و چنین ابتذالی رو همچنان تحمل کردن در عرصه های مختلف قابل تحمل هست، که البته تحمل نخواهد شد. این رو مردم نشون دادن، نسل جوان ایرانی نشون دادن. همین ورزشکاران شلخته فوتسال نیستن که نوح خان وحید شمسایی و بقیه هست باشه، یا سینه زن نوحه‌های شمسایی و بقیه. عرصه ورزشی ایران قهرمانان به راستی قهرمان داره که زیر بار این ترهات و این مبتذل‌هایی به نام شمسایی اینا نرفتن. پیدا نیستن اما حضور دارن. پرچمدار اونها کسانی مانند نوید افکاری بودن که زنده هستند و زنده خواهند بود تا زمانی که ایران زنده است. و ایران هرگز نخواهد مرد. هرگز.